همتون استوریای عیدی میذارید و ما رو هوایی کردید. حالا ما تصمیم گرفتیم کجا بریم؟ بازارچه نوروزی توی تورنتو. که بیاد بریم ببینیم حالا هوای عید توی تورنتو چه شکلیه. اما همراه باشید. متشکرم. آخه کلن اینجوری شد که ما دیدیم که هی همه میگن که عکس بفرستید، فیلم بفرستید، چیکار میکنید، بعد خوش میگذره خوش نمیگذره. بعد وقتی عکس و فیلم و استوری اینا میفرستادیم یا استوری اینا میذاشتیم توی اینستاگرام، دیدیم که باز تقاضا بیشتر داره میشه. در نتیجه تصمیم گرفتیم که این کلیپ ها رو درست کنیم بزنیم تو یوتیوب که هر کی دوست داشت بره ببینه هر تایمی دوست داشت و اینکه یه کلا اونجا باشه دیگه. خلاصه که یکی از دلایلی که هر کسی که مهاجرت میکنه شروع میکنه تولید محتوا و پیج میزنه و یوتیوب میزنه همینه، درخواست مکرر دوستان، آشنایان، اقوام و خویشاوندانه برای اینکه ببینن که اونجا چه خبره. خلاصه چون ساعتمونم با ایران خیلی فرق داره، شب و روزمون جابجاست دیگه، بهترین اینه که این عکس و فیلم‌ها رو بگیریم و یه جایی مثل اینستاگرام یا یوتیوب سیوشون کنیم که هرتون میتونید برید ببینید. حالا امروز بریم ببینیم چه خبره. جشن نوروزی توضیح دادم. جشن نوروزی رو ببینیم که عید اینجا چجوری هست. شب عید ایران دیگه گفتنش خبری نیست، ولی اینجا چه خبره؟ تهران همه بیشتر کله هم. خب ما رسیدیم بریم ایونت پارس، ایونت نوروزی پارس توی هتل هیلتون اگه اشتباه نکنم اسمش باید باشه. ورودی اصلی. بریم چه خبر. این وقت شما هم همه میشه صدا ایرانی میاد، همه تابلوها ایرانی و به واقعا یکی از قشنگترین کارهایی که توی این سفره انجام شده این تابلوه. ای شاهد عشق بر من مانند شیر مادر، ای شیر جوش در راه جان پدر برقصان، آمد بهار جان ها ای شاخ تر برقصان، ای شاخ تر برقصان، ای شاخ تر برقصان، جان پدر برقصان، جان پدر برقصان، از پا سر بریدی پا سر برقصان، ای خوش کمر برقصان.
باشد ای خوش جمعت به رقصا آقایتی دست جام بفاده آمد با تن پیاده گر نیستی تو ماده سال شاهنت به رقصا آمد بهار جان ها ای شاخ تن به رقصا ای شاخ تن به رقصا ای شاخ تن به رقصا خداوندا عجب دلداری دارم عجب یار ندونم کاری دارم ولی دوست خودی سوز خدایا بیار کردم منم غمخواری دارم بیار کردم منم غمخواری دارم هم مهربونه هم آفت جونه هم دلی جونه اما قبلم ندونم تلویزیون رنگیش بکنه
بود اسمش یه لحظه یادم رفت. آره چهارشنبه سوری و ایرانی ها زیاد هست. صدای ایرانی زیاد میاد اینجا، همه در فارسی هستن. یه جوری شلوغه و ترافیک شده بابا. یه چهارشنبه سوریه دیگه تو ایران انقدر مفصل برگزار نمیشد. یه وایبیه انگار که مثلا اومدی عروسی ماشین رو پارک کردی تو پارکینگ در تو سالن، نه؟ انگار صدا ارکستر میاد مثلا. خیلی شلوغه، مشخص نیست صوفی. آره مثل اینا که دیر میرسن به عروسی سر شام میرسن، اون شکلیه. از کدوم بر بریم؟ یا اول فصل کنسرت گوگوش به این شلوغی نبود. نظر میتونی بریم جلو؟
فقط یه چیغ آخره برای ایران بریم. 3 2 1